یه شیرینی خیلی متناسب و عالی به حلوای زعفرانیمون میده و اصلا دلو نمیزنه. حلواتون خیلی سریع آماده بشه، 5 دقیقه‌ای و حتی سریع‌تر. امروز میخوایم با هم دیگه یه حلوای زعفرانی لطیف و خوشمزه درست بکنیم که شیرینیش کاملا متناسبه، به هیچ عنوان دلو نمیزنه، روغنش کاملا متناسبه، حلوا بعد از خنک شدن اطرافش روغن نمیندازه و خلاصه که یه رسیپی عالی از حلوای زعفرانی داریم و در ادامه هم یه روش میانبر و عالی بهتون یاد میدم که بتونید در عرض 5 دقیقه هر زمان هوس حلوا کردید به راحتی بتونین آمادش بکنید. پس به نظرم که آموزش امروز رو به هیچ عنوان از دستش ندین و تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. اول از همه شهد حلوامون رو آماده میکنیم. در مجموع 2 لیوان مخلوط آب و گلاب داریم که من اینجا از نصف لیوان گلاب استفاده کردم و 1.5 لیوان آب. حالا اگر شما گلابتون مرغوبه، گلاب اصل کاشانه، میتونید 1/4 لیوان رو گلاب بزنید و بقیهش رو آب بزنید. در مجموع باید باشه 2 لیوان. منظور از لیوان منم اینجا لیوان دسته‌دار فرانسویه، ولی شما از هر لیوانی که دارین میتونین استفاده کنین. فقط نکته‌ای که داره اینه که باید همه مواد رو با همون لیوان اندازه بگیرین که حلواتون دقیقاً به همین صورتی که درست میکنم در بیاد. خب الان این مخلوط آب و گلاب رو میریزمش داخل یه شیرجوش. 1.5 لیوان هم شکر دارم، شکرم هم همینجا اضافه میکنم. الان من این قابلمه رو میذارمش روی شعله متوسط و بقیه توضیحات رو روی گاز بهتون میدم. یه دونه هل درسته رو یکم با دستم میشکنم، عطرش آزاد بشه، میندازمش داخل شهدمون و با قاشق هم میزنم که به حل شدن شکر کمک بکنم. خب دوستان، شهد به جوش اومد و شکر کاملا داخلش حل شده. من یه مقدار زعفران دم کرده غلیظ اضافه میکنم. زیر شعله گاز رو خاموش میکنم. شهد نیاز به جوشیدن خیلی زیاد نداره و از طرفی هم نمیخوایم عطر زعفران بپره. در ادامه 2 لیوان آرد گندم داریم. از هر نوع آرد گندمی میتونین استفاده کنین، آرد قنادی، آرد فانتزی، آرد سبوسدار. اینجا من از آرد قنادی استفاده میکنم که حلوای روشن‌تری بهم میده، ولی اگر از آرد سبوسدار استفاده کنین رنگ حلواتون یه مقداری تیره میشه و البته حلواتون مغذی تره. دیگه انتخاب با خودتون. من این آرد رو داخل تابه الک میکنم. اگه تا اینجا ویدیو رو هم دوست داشتین لطفاً اول لایکش کنین، توی قسمت کامنت ها یه گل، قلب یا هر استیکری که دوست دارین برام بذارین و مرسی از شما که همیشه از من حمایت میکنین. حالا بریم آردمون هم تفت بدیم. خب دوستان، حرارت متوسط رو به پایینه. هیچ وقت برای تفت دادن آرد عجله نکنین، چون اینطوری ممکنه یه سری از ذرات آرد بسوزه و بعداً روی طعم حلواتون تاثیر منفی داره. هر از گاهی هم همش بزنین و مدام باید حواستون به این آرد باشه. وقتی تابه خیلی داغ شد و حرارت بین ذرات آرد زیاد میشه، دیگه باید مدام همش بزنین و حواستون کاملا به آرد باشه. خب دوستان، تفت دادن آرد حلوامون دیگه کافیه. آرد حلوا به این رنگ در اومد، به رنگ آرد نخودچی. ببینید دوستان، در ابتدا آرد به این رنگ بوده و الان این رنگ شده. به نظر من این رنگ عالیه که هم طعم حلوا عالی باشه و هم رنگش. 50 گرم کره دارم و 3/4 پیمانه روغن. میتونید فقط از روغن استفاده کنین، از کره استفاده نکنین، ولی کره عطر و طعم بهتری به حلوا میده. به نظرم که حذفش نکنین. یه مقدار خیلی کم از این 3/4 روغن مایع رو اضافه میکنم برای اینکه راحت تر کره داخل تابه ذوب بشه. حالا یه نکته دوستان، اگر میخواین که حلواتون خیلی سریع آماده بشه، 5 دقیقه‌ای و حتی سریع‌تر، کاری که میتونین انجام بدین اینه که یه زمان و روزی که فرصت کافی رو دارین یه مقدار خیلی زیادی آرد رو به همین روشی که دیدین تفت بدین و بعد آرد که خنک شد بذارین داخل ظرف دربسته و داخل کابینت نگهداری بکنین. از طرفی شهدش هم آماده بکنین و شهد که خنک شد داخل بطری بذارین و داخل یخچال نگهداری بکنین. هر زمان که هوس حلوا کردین
5 دقیقه‌ای یا حتی زودتر حلواتون آماده است، چون 80% کار رو دیگه انجام دادین و هیچ اتفاقی هم برای اون آرد و شهدتون نمیفته. موقعی که میخواین حلواتون رو آماده بکنین به این روش، شهد رو بذارید گرم بشه، اگه زعفرانش رو نزدین اضافه کنین و حرارت رو خاموش بکنین و بقیه مراحل هم دیگه طبق ویدیو پیش برین. الان من این تابه رو میذارمش روی شعله گاز تا کره کاملا ذوب بشه. خب دوستان، حرارت خیلی ملایمه برای اینکه کره ما نسوزه. بعد از اینکه کامل ذوب شد، آرد رو بهش اضافه میکنم. نکته خیلی مهم برای اضافه کردن آرد اینه که مجدد آردی که تفت دادین رو باید الک بکنین. اگر الک نکنین امکان داره که آرد داخل حلواتون گوله بشه. و شروع میکنم به هم زدن. خب توی این مرحله بقیه روغنم اضافه میکنم. آروم اضافه میکنم چون جنس آردا با هم مختلفه. ممکنه که کل روغن برای این میزان آرد لازم نباشه، ممکنه حتی کم بیاد. خب من بقیه‌اش هم اضافه میکنم. فکر میکنم یه مقدار دیگه روغن بخواد. باز یه مقدار روغن میزنم. مجازین به اندازه 1/4 دیگه بهش روغن بزنید برای اینکه روغن حلوا اگه متناسب باشه حلواتون فوق‌العاده لطیف و خوشمزه میشه، ولی اگر روغنش کم باشه خب از لطافت حلوا کم میشه. از طرفی اگرم حلواتون توی روغن غوطه‌ور باشه، هم حلواتون بوی روغن میده و همین که بعد از اینکه حلواتون خنک شد از اطرافش روغن پس میده. الان به نظر من این میزان روغن براش کافیه و دیگه بیش از حد اضافه نمی کنم. یعنی الان من کل این 1/4 هم اضافه نکردم. حالا باز شما میتونید یه چند دقیقه‌ای آرد و داخل این کره با روغن تفت بدین. ولی برای اینکه مطمئن بشین تفت دادنش کی کافیه و رنگ حلواتون در نهایت به چه رنگی در میاد، یه مقدار از این آرد روغنی رو داخل شهدم میندازم و میذارم بمونه و بعد رنگی که گرفت یعنی رنگ نهایی حلوام هست بعد از تشکیل شدن. خب به نظرم رنگش متناسب نیست و یه مقداری باز داخل این کره و روغن تفتش میدم. بعد از 2 دقیقه تفت دادن شهد و آروم آروم ولی یک پارچه اضافه میکنم. تون تون هم بزنین که گوله های آرد کاملا باز بشه. حرارت خیلی ملایم باشه، اما اگه دیدین که شهد داره خیلی سریع تبخیر میشه شعله گاز رو خاموش بکنین و برعکس اگر دیدین که با اضافه کردن شهد داره حلواتون خیلی شل میشه نگران نباشین، کل شهد رو اضافه کنین. یکم که حلوا حرارت ببینه کاملا جمع میشه. خب حلوام کامل یه دست شد. الان شروع میکنم به گهواره کردن حلوا. اگر حلوا به این صورت یه گوشه از تابه جمع بشه یعنی اینکه حرارت دادن حلواتون دیگه کافیه. اگر دیدین به تابتون میچسته یه مقدار کمی باید حرارت ببینه در حد چند ثانیه و باز گهواره بکنین. به این مرحله که رسید دیگه حلوا آماده است و از داخل تابه خارجش بکنین. تا حلوا گرمه سر و شکوفه هاشو میزنم. و اینم از حلوای خوشگل و خوشمزه‌مون. در نهایت هم بهتون پیشنهاد میدم که آموزش این ارده اصل اردکان رو حتما ببینید. توی 10 دقیقه فقط با 2 قلم مواد خیلی ساده و در دسترس میتونید به راحتی عین ارده‌های بازاری رو درست بکنید. اگرم روی این تصویر بزنید میتونید مستقیما کانال خودتون رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی آینده خدا نگهدارتون.